سلام، ارادت دارم. آقا توی این ویدیو میخوام جوجه کشی انجام بدم و 21 روز جوجه کشی رو براتون نشون بدم که چیکار باید بکنیم. با چی؟ با دو تا دستگاه. یک دستگاه ایزیواتور، دستگاه 4080، یه دستگاه کارخونه درجه 1 هستش. میخوام با این دستگاه هوشمند جوجه کشی کنم. دومین دستگاه دستسازی که خودم ساختم. لینک ویدیوی آموزشیش هم میذارم، اگه ندیدی برو ببین، دو تا ویدیو هستش. با این دو تا دستگاه میخوام جوجه کشی بکنم و 21 روز رو براتون نشون بدم که باید چیکار کنیم. کلی نکات آموزشی درجه 1 دارم توی یوتیوب فارسی برای اولین باره که همچین حرکت خفنی زده میشه. ببین فقط یه نکته، این دستگاه اینورتور مبدل برق باتری هستش. این دستگاه 1000 واته، شما میتونی 500 واتش هم انتخاب کنی. چرا میذارم؟ برای زمان قطعی برق. این اتوماتیکه ها، اگه برق رفت به صورت اتوماتیک میره رو برق باتری، اگه برق اومد به صورت اتوماتیک برمیگرده روی برق شهری. به همین راحتی. میخوام فقط زحمت هم به باد نره با برق رفتن. 1 2 3 بریم تو کارش. دو تا آنباکس انجام میدم. یک آنباکس دستگاه ایزیواتور 1. کاری با معرفی قطعات اینا ندارم، چون همراه این دستگاه ویدیوی آموزشی براتون میذاریم و شما خیلی راحت وقتی دستگاه تهیه کردید ویدیوی آموزشی رو خواهید داشت. مورد بعدی هم اینه که آنباکس دوم میرم سراغ باز کردن اینورتورم بکشم بیرون، دستگاه ها رو بزنیم به برق. خب این اینورتور اتوماتیک، وقتی برق بره اتوماتیک میره رو باتری، برق اومد میاد روی برق شهری. من اینورتور از روی میز جمع میکنم که فضایی برام باز بشه که بتونیم راحت‌تر کارو جلو ببریم و بعدش میریم سراغ جوجه کشی. نه روز اول جوجه کشی، نه، روز اول رو با تست دستگاه سپری میکنیم. من یه روز این دستگاه رو به صورت خالی بدون تخم تست میکنم که ببینم دما، رطوبت، همه چی اوکیه، کار میکنه، مشکلی ندارن که. و از فردا بعد تست تخما رو میذاریم و جوجه کشی شروع میشه. با ما همراه باشید. اینورتور کشیدم پایین و دستگاه رو میخوام روشن کنم. قبل از اینکه دستگاه رو روشن کنم اول آب میریزم داخل دستگاه ها و بعد روشن میکنم. میام یا یه دونه این وسط آب میریزم یا این دو تا کنار آب میریزم. در به دستگاه رو میذارم. خب برای روشن کردن این که وصل شده بود به اینورتورمون، حالا برق اینجا وصلش کردم به برق. اینم از این روشن شد. این دم ببینید، این یک دماسنج رطوبت سنج بسیار دقیقه، اسمش تستوه، وصل میشه به گوشی، اپلیکیشن داره. از این دماسنج رطوبت سنج بسیار دقیق استفاده میکنم، میذارم داخل، یه روز میمونه داخل و هی دما رو نگاه میکنم که ببینم دما رطوبتی که اینجا نشون میده آیا با دما رطوبتی که روی گوشی نشون میده یکیه یا نه. اگر هیچ ایرادی نداشت جوجه کشی شروع میشه. خب دستگاه دستساز رو چیکار کنیم؟ قبل از اینکه روشن کنیم بهتر آب بریزیم دیگه، داشت یادم میرفت. من این ظرف آبو تا مثلا نصف پر میکنم. اینم آقا از ریختن آب این دستگاه تموم شد رفت. میزنم به برق. خب دستگاه من روشن شد. تنظیمش هم که روی 37 تا 8 هستش. همین توی این یه روز یه تستو توی 4080، یه تستو روی تست میکنم. دما رطوبت که اوکی بود، فردا تخما رو بذاریم جوجه کشی شروع میشه. همراه باشید با ما. روز اول جوجه کشی و میخوام تخما رو بذارم داخل دستگاه رو من از اینجا خاموش میکنم، دربشو باز میذارم. نیم ساعت 40 دقیقه خنک شد، بعد تخما رو میذارم داخل که دستگاه و تخم با همدیگه گرم بشن. داخل دستگاه گرم تخم نمیذارم چون تخم سرده تعرق میکنه. 30 تا تخم داخل این 4080 میذارم، 20 تا هم داخل دستساز میذارم. فقط تخما رو نوک تیز رو به سمت پایین میذاریم داخل دستگاه. نوک تیز رو به پایین میذارم داخل دستگاه. 1 2 اگه تخم کثیف بوده، مثلا این یه دونه تخم اینجا آماده کردم که براتون نشون بدم. ببین یه ذره فضله اینا داره. خب یه فرچه خشک، مسواک خشک بکشم روش تا این تمیز بشه. اگرم نرفت با یه مکبر یه ذره اینو بردارید. تمام شد. 30 تا تخم مرغ داخل دستگاه ایزیواتور 1 گذاشتم. داخل دستگاه دستساز هم 20 تا تخم مرغ میچینم. بعد چیدن تخما دستگاه روشن، دما رطوبت و تنظیمات لازم رو انجام میدم. برای 4 روز اول دما روی 38 تا 3، رطوبت روی 45 تنظیم میشه. رطوبت تو هر دو تا دستگاه با میزان ریختن آب کنترل میشه. دستگاه دستساز فقط تنظیم دما رو داره ها. پنجره باز، بخاری تنظیم، برو کنار. در با اتاقم یه گفت میزنم به معنای نو انگولک. از روز دوم تا روز نهم فقط روزی یه بار یا بیشتر ما دستگاه رو چک میکنیم.
روز سومم که من نیومده بودم همکارم زحمت چک کردن دستگاه رو کشید و یه گزارش تلفنی هم بهم داد. روز چهارم دما و رطوبت رو تغییر دادم. دما رو روی 37 تا 7 تنظیم کردم، رطوبت رو روی 55. اینم روش جوجه کشی مخصوص منه دیگه. امروز آب دستگاه رو اومدم دیدم کم شده، یه ذره برای دستگاه ها آب اضافه کردم. توی چک کردن ما میایم دما، رطوبت، چرخش، میزان آب و هر چیزی که لازم هستش رو کنترل میکنیم که همه چی درست باشه. کار تست رو به صورت روزانه هر روز انجام دادم تا اینکه رسیدم به روز نهم. خب روز هفتم الی دهم نطفه سنجی انجام میشه و من میخوام نطفه سنجی کنم. دمای اینجا رو بخاری رو زیاد کردم، 1-2 ساعت قبل دما به 30 الی 35 درجه رسیده. پرده‌ای که اینجا هستش رو میکشم که اینجا تاریک بشه. چراغو خاموش میکنم، دستگاه رو خاموش میکنم. برای نطفه سنجی از نطفه سنجی که شرکت همراه دستگاه داده استفاده میکنم، باتریش هم دادیم. چراغی که چسبوندم به تخم داخلش دیده میشه. نطفه داره. اونایی که نطفه داره میمونه داخل، اونایی که نداره رو میذاریم بیرون. نطفه داره، رگهای خونی کاملا مشخصه. نطفه نداره، ببینید میاد بیرون. درب دستگاه رو میذارم، دستگاه روشن میشه. دستگاه بعدی برای خاموش کردن این دستگاه یه دونه برای قسمت 220 ولت داره، یه دونه برای بردش داره دیگه. دو تاشم از برق کشیدم. ببینید رگه خون این بالا هستش ولی رشته های خون مشخص نیست و میذارمش کنار. 2 تا هر کدوم بدون نطفه داشت، 3 تاش هم که نطفه ضعیف بود. آمار فوق العاده است. از امروز دیگه کاری نداریم، فقط آب دستگاه رو تست می‌کنیم، کنترل دما می‌کنیم تا زمان هچر که تخم‌ها نوک بزنن و دستگاه رو در حالت هچ قرار بدیم. با ما همراه باشید. از روز دهم به بعد هر روز به دستگاه ها سر می زدم، هم محیط هم دستگاه ها رو کامل چک می کردم که همه چی اوکی باشه. روز 13 باز مرخصی بودم و این همکارم بود که با چشمای عقابین خودش همه چی رو رصد کرد و شرایط کنترل کرد. روز 14 با توجه به عادت همیشگیم اتاقو گرم و تاریک کردم و به صورت رندوم 5-6 تا از تخما رو برداشتم و یه نوربینی ریز انجام دادم که ببینم آیا جنین ها رشدشون کامل میشه یا نه. الواقع روزها همینطوری با تست هر روز و روزانه محیط و دستگاه سپری شد تا برسیم به روز 19 روز هچر. روز 19 با یه قهوه تلخ ولی خوشمزه شروع کردم. تخما رو یه نگاه کردم، هیچ جوجه ای نوک نزده بود آقا. محیط از گرم شده، دستگاه خاموش. به آرامی شونه با تخما رو آوردم بیرون. قبل از گذاشتن سبد هچر قشنگ ظرف آب پر از آب میکنم چون هچر رطوبت بالایی رو میخواد. محیط رو تاریک میکنم، همینطوری که تخما رو از شونه میخوام بذارم داخل سبد هچ، یکی یکی نوربینی میکنم ببینم همه‌شون جوجه کامل شدن یا نه. حتی یکی از جوجه ها وارد کیسه هوایی شده بود و عنقریب بود که پوستا رو بشکنه. ایجان. بعد چیدن تخمات تو سبد هچری در دستگاه رو گذاشتم، دستگاه رو روشن کردم، دمای دستگاه ها روی 37 و 2 تنظیم شد. برو که رفتیم. تا 24 ساعت صبر می‌کنیم. اگر جوجه هم در اومد دیدم در اومده 24 ساعت وقت میگیرم. بعد 24 ساعت پوست‌های شکسته و جوجه ها رو به بیرون انتقال میدم. زمان هچر در رو باز نمی‌کنیم. خب جمعه است و روز 22 جوجه کشی اومدم شرکت سر بزنم ببینم که تخم‌ها در چه وضعیتیه. دیروز گذاشتیم هچ. نگاه کنیم، توکل به خدا. به به
1 2 3 4 5 تا شکسته تو دستگاه ایزیباتور 1. 5 تا از تخم‌ها شکسته، قشنگ مشخصه. و توی دستگاه دستساز هم یه دونش انگار شکست. 1 2 تا شکست. سعی میکنم که همیشه با بالاترین کیفیت صدا و تصویر براتون ویدیو بسازم و کارم محصول یک کار تیمی هستش. از طرف دیگه هم مجموعه اسکندری اسپانسر ما هستش. ببینید دوستان، برای اینکه بتونیم این ویدیوها رو بسازیم، محتوای با کیفیت براتون تولید کنیم، نیازمند لایک و کامنت و حمایت شما هستیم. با توجه به نزدیک شدن به زمان اچر و در اومدن جوجه ها، تصمیم گرفتم 2 تا مادر مصنوعی برای نگهداری جوجه ها درست کنم. یکی ساده باشه، یکی هم یه ذره مثلا پیشرفته. حالا مثلا اون پیشرفته لامپ مادر مصنوعی، ترموستات، آبخوری و دونخوری هم داشته باشه. نحوه ساخت دونخوری، آبخوری و هر دو مدل مادر مصنوعی ها رو توی ویدیو جداگانه بهتون یاد دادم که لینکش رو براتون میذارم. خب روز آخر جوجه کشی آقا، ما چیکار کردیم؟ از دیروز پریروز این جوجه ها دارن در میان، اصلا رو باز نمی کنیم، میمونه داخل. الان بیشتر از 24 ساعته که این جوجه ها موندن داخل. فقط این جوجه ها رو که من دارم میارم بیرون، دستکش میپوشم که عفونت بندنا و آلودگی اینا نباشه. دستامو ضد عفونی کردم، درش اینجوری گذاشتم، مادر مصنوعی تو برق، در به دستگاه رو باز میکنم، جوجه ها رو یکی یکی 2 تا انتقال میدم به بیرون و بعدش بشماریم ببینیم چند تا شده. جانم عزیزم، بیا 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 بیا. جان شلوغ نکن. آروم. آفرین. کاه کنه بهلم. چی؟ کاه کنه بهلم. نترس. بیا با داداش برو اونجا. خب تو کامنت ها برای من بنویسید ببینم این حرکت چیه من میزنم، به چی دارم نگاه میکنم من. این حرکت الان چیه من زدم، دارم چیشو بررسی میکنم. حتما تو کامنت ها بنویسید ببینم کیا بلدن. اوه از دستم افتاد. در رو باز میکنم و به خوشگلا. خب این یکی خب میام از تا یه راندمان اگه بخوام بگیرم، خب ما از تخم نطفه دار راندمان میگیریم دیگه. توی دستگاه 48 تایی از 27 تا تخم نطفه داری که داشتیم 21 تا در اومد. 77% اولش 80% دستگاه 48 تاییمون راندمان داده تا الان، چون داخلش هنوز تخم هست. توی یکی دستگاه 9 تا در اومد از 17 تا. یه راندمان اگه بخوام بگیرم، خب 17 میشه اولوش 55% هم دستگاه دستسازمون تا الان راندمان داده. الباقی تخم هنوز داخله، من امیدی بهشون ندارم، ولی خب شاید در اومدن، هنوز یه روزمون مونده. ولی خب از اونجایی که من نمیخوام جوجه رو اینجا نگه دارم، فضا شرکت اینا، تصمیم گرفتیم که این همه کارتونی که اومده برای هر کدوم از بچه‌های شرکت که مایل بودن چند تا از این جوجه رو بدیم که ببرن، که امروز دیگه تو شرکت نمونه. اما فردا یعنی روز 23 با این تخمایی که در نیومده هنوز کار داریم، جوجه ها رو پخش میکنیم. بیا آفرین.
دستگاهی که توی ویدیو هستش ایزی باتر 1 یا دستگاه 48 تایی که برای خریدش میتونید از لینکی که براتون گذاشتم استفاده کنید. ویدیو بعدی من در مورد جوجه کشی اردک و قاز هستش. اگه دوست دارید اون ویدیو هم در دسترس داشته باشید حتما سابسکرایب کنید، لایک هم یادتون نره. مخلصم.